دوستان عزیز سلام، من سیاوش شکریان هستم و از اینکه در قالب نهمین قسمت از برنامه فصل کانادایی میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. این قسمت رو میخوام اختصاص بدم به توضیح فدرال سلف امپلوید پروگرام یا برنامه خوداشتغالی فدرال که یکی از برنامه‌هاییه که بیشترین میزان سوء استفاده در ساختار مهاجرتی کانادا ازش شده و میشه. حالا بیشتر راجع به اون توضیح میدم و طبق معمول اول شروع میکنیم از وبسایت خود اداره مهاجرت که شما رو میبرم به این صفحه مختص به برنامه فدرال سلف امپلوید که مهمترین نکته که اینجا داره اینه که میبینیم که پروسسینگ تایم برنامه فدرال سلف امپلوید 36 ماهه، یعنی از وقتی که شما اپلیکیشن اقامت دائمتون رو زیر این برنامه میفرستین بعد انتظار داشته باشین که 36 ماه پروسسینگش طول بکشه. خب حالا بریم ببینیم این برنامه رو کیا میتونن ازش استفاده بکنن. وقتی من میام وارد این صفحه هو کن اپلای میشم به من میگه که اگر شما بخواید از برنامه فدرال سلف امپلوید استفاده کنید چه شرایطی رو باید داشته باشید. مهمترین شرایط در برنامه فدرال سلف امپلوید یا برنامه خوداشتغالی فدرال این تجربه مورد نظر این برنامه است که همونجوری که اینجا میبینید زیر relevant experience توضیح داده که این برنامه خاص کساییه که در زمینه‌های فرهنگی یا در زمینه‌های ورزشی دارای سابقه هستن. قبلا کشاورزها هم بودن که از سال 2018 دیگه کشاورزها از این برنامه خارج شدن و الان فعلا این برنامه مختص به زمینه‌های فرهنگی و ورزشی و افرادی هستن که در این زمینه‌ها سابقه دارن. خب اومده اینجا برای ما تعریف کرده که relevant experience منظورش چیه. به صورت خلاصه relevant experience یعنی کسی میتونه از این برنامه استفاده بکنه که حداقل در 5 سال قبل از اینکه میخواد اپلیکیشنش رو زیر این برنامه تسلیم اداره مهاجرت بکنه حداقل 2 سال این تجربه این relevant experience رو داشته باشه. حالا relevant experience یا اون تجربه مرتبط چیه؟ داره اینجا برای ما توضیح میده که یا 2 پریود 1 ساله خود اشتغالی در اون زمینه، یعنی مثلا من یک معلم پیانو بودم که از طریق تدریس پیانو به صورت خود اشتغالی هزینه زندگیم رو در می آوردم، یا که من یک معلم پیانیستی بودم که در رده بین‌الملل یا در رده ورلد کلاس به قول ادبیاتی که در این برنامه ازش استفاده شده من چیکار کردم؟ پیانو نواختم. حالا این ادبیات ورلد کلاس رو بعداً جلوتر میریم و توضیح میدم راجبش، اما این relevant experience میگه که یا 2 پریود 1 ساله self employment یعنی 2 پریود 1 ساله خود اشتغالی یا 2 پریود 1 ساله world class experience یا تجربه در حد جهانی یا ترکیبی از این 2. که خب من اگه بخوام شما رو ببرم توی اون صفحه‌ای که با جزئیات خیلی بیشتری توضیح میده اداره مهاجرت و به افسراش میگه که چطوری این پرونده ها رو بررسی بکنن، این لینک هست که البته مثل همیشه من تمام لینک ها رو با شما در صفحه یوتیوبمون شیر خواهم کرد که بتونید توی زمان مناسبی با دقت بیشتری حتما نگاه بکنید. اینجا بیسیکلی در این صفحه‌ای که من درش قرار گرفتم داره اداره مهاجرت به افسرای تصمیم گیرش میگه که راجع به پرونده های فدرال سلف امپلوید چطور تصمیم بگیرید. چیزایی که راجع به relevant experience یا اون همون تجربه مورد نظر داره تعریف میکنه که همونجوری که گفتم یه چیزی که حتما باید بهش بررسی بکنیم این استفاده از ادبیات ورلد کلاسه که خودش اومده گفته در این بولت سوم که گفته منظور ما از ورلد کلاس کساییه، یعنی پرفورمرها یا اجرا کننده هایی هستند که در سطح جهانی کار کردن یا اگر در سطح جهانی کار نکردن حداقل تو کشور خودشون در بالاترین سطوح ممکن در زمینه‌های حرفه‌ای خودشون فعال بوده باشن. این پس میشه relevant experience که اون بحث 2 سال در زمینه‌های فرهنگی یا ورزشی حتما برای برنامه خوداشتغالی فدرال لازمه. requirement دیگه ای که خیلی مهمه requirement نیت و توانه. پس شما در برنامه فدرال سلف امپلوید اول باید نشون بده که من اون relevant experience یا تجربه مورد نظر رو در کشور خودم داشتم و به همون اندازه و به همون اهمیت باید نشون بده که من نیت و توان خود اشتغال بودن در کانادا رو هم دارم. که زیر این بولت شما میبینید که در این بولت های مختلف اداره مهاجرت اومده به افسراش گفته که منظور من از نیت و توان چیه. مثلا در بولت اولش گفته منظور من کسانیه که خودشون بتونن موقعیت‌های شغلی در کانادا برای خودشون ایجاد بکنن که بتونن به درآمد برسن. در دومین بولت مثلا توضیح داده که دارایی‌های یک فرد که داره از برنامه فدرال سلف امپلوید استفاده میکنه میتواند یک مژر یا یک میزانی باشه برای سنجش توانایی و نیت. هرچند که این برنامه مینیمم ریکوایرمنت یا مینیمم حدی برای داشتن سرمایه یا سرمایه گذاری نداره، اما همونجوری که اینجا میبینیم میگه که
افسر تصمیم گیر شما میتونی از میزان درآمد، از میزان دارایی یک فرد راجع به اینکه آیا نیت و توان خود اشتغالی در کانادا رو داره یا نه استفاده بکنی. مثلا اگر من خیلی توان محدودی دارم از نظر مالی، خب افسرم میتونه بگه تو این توانت کافی نیست برای اینکه بتونی بیای در کانادا و برای خودت موقعیت‌های شغلی به صورت خود اشتغالی ایجاد بکنی. نکات مهم دیگه‌ای هم که اینجا من حتما میخوام بهش اشاره بکنم اینه که شما اینجا خواهیم دید که میگه اگر اینکه شما، یعنی کسی که متقاضی برنامه فدرال سلف ایمپلوید هست، نشون بتونه بده که خودش و خانواده خودش رو از طریق، حالا اینجا از ادبیات تالنت یا مهارت استفاده کرده یا از طریق همون تجربه، اگر بتونه نشون بده که از طریق این تجربه درآمدزایی داشته در کشور خودش، یک نکته بسیار بسیار مثبته که البته اینجا در تجربه من میتونم به شما بگم که اگر شما نتونین این رو نشون بدین، خیلی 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 شانس پایینی خواهید داشت برای موفقیت در برنامه فدرال سلف ایمپلوید. چیز دیگه‌ای که خیلی مهمه در برنامه فدرال سلف ایمپلوید بدونید اینجاست که زیر هدینگ assessing eligibility یا ارزیابی این که آیا شما شامل این برنامه میشین یا نه، اومده گفته که چه چیزهایی در این برنامه مهمه. این برنامه یه برنامه امتیاز محوره، ولی امتیاز محوریش مثل اون حکایت امتیاز در سیستم اکسپرس انتری نیست. شما در این برنامه باید حداقل 35 امتیاز بگیرید که بتونید امیدوار باشین که جواب مثبت رو در این برنامه بگیرید. اینجا در این جدول نوشته که شما چجوری این امتیاز بندی شکل میگیره. تجربه ماکسیمم 35 امتیاز داره، سن ماکسیمم 10 امتیاز داره، تحصیلات 25 امتیاز، توانایی زبان 24 و نکات ادپتیبیلیتی 6 امتیاز که اینها جمعش رو میکنه 100 امتیازی که شما میتونین ازش امتیاز کسب بکنین. میتونین حتما به این جدول نگاه بکنین. اگر مثلا یک نفر 5 سال سابقه مرتبط داشته باشه 35 امتیاز رو گرفته. برای سن مثلا بیشترین امتیاز به کسانی تعلق میگیره که بین 21 تا 50 سال باشن که بتونن 10 امتیاز رو بگیرن. اون چیزی که مهمه که شما بدونین اینه که 35 امتیاز مینیممیه که شما بهش احتیاج دارین. یه نکته خیلی مهمی که اینجا میتونم بهتون اشاره بکنم اینه که خیلی فکر میکنن در برنامه فدرال سلف ایمپلوید ما احتیاجی به مدرک زبان نداریم. درسته که از نظر قانونی یک شرط مینیممی برای زبان در این برنامه وجود نداره، اما در پرونده‌های بسیار بسیار زیادی ما میبینیم که افسر تصمیم گیر از توانایی زبان استفاده میکنه برای اینکه بسنجه آیا شما نیت و توان خود اشتغالی در کانادا رو دارین یا نه. برای مثال اگر من زبانم خوب نیست چطوری میتونم در کانادا خود اشتغال باشم و برای خودم موقعیت شغلی ایجاد بکنم؟ پس در نتیجه توانایی زبان من میتونه یک ایندیکیشن خیلی خوب راجع به نیت و توان من در خود اشتغالی باشه. برای اینکه بیشتر بتونین این توضیحات اداره مهاجرت رو بتونین به زبان فارسی ببینین، حتما بهتون پیشنهاد میکنم که وبسایت ما رو هم نگاه کنین. این صفحه وبسایت ما مختص به برنامه خود اشتغالی فدراله که اینجا ما برنامه رو کامل توضیح دادیم، سیستم امتیاز بندیش رو براتون گذاشتیم که بتونین ببینین و توی سوالات متداول خواهید دید که چه شغل‌هایی در زمینه‌های ورزشی و چه شغل‌هایی در زمینه‌های فرهنگی مورد قبول هستن. که راجع به این شغل‌های مورد قبول که دقیقاً بدونین چه شغل‌هایی زیر این برنامه میگنجه، تو همین لینک اداره مهاجرت اگر من شما رو ببرم به اونجایی که داره راجع به ریلیونت اکسپریانس توضیح میده، میگه که شما ما رو ریدایرکت میکنه از طریق همین لینکی که من الان روش کلیک کردم که ما رو میاره به وبسایت اداره کار که قبلا تو اپیزودهای قبلی خیلی ما توی این وبسایت چرخیدیم که اینجا من دوباره شما رو میبرم به این هایرارکی شغل‌ها. اون چیزی که مد نظر برنامه فدرال سلف ایمپلویده میجر کاتگوری 5 یعنی Occupation in Art, Culture, Recreation and Sport که شما میتونین بیاین وقتی این رو روش کلیک میکنین 2 تا زیر شاخه داره که هر کدوم این زیر شاخه ها رو وقتی کلیک میکنین خواهید دید که چه شغل هایی زیرش هست. مثلا اگه من زیر شاخه 512 رو بزنم میبینم که نویسنده ها اینجا هستن، ویراستارا اینجا هستن، ژورنالیست ها اینجا هستن، ترنسلیتور ها و میتونین حتما نگاه بکنین که آیا میتونه این برنامه برای شما مورد استفاده قرار بگیره یا نه. اگر میخواستین ترجمه فارسیش رو ببینین حتما توی این لینک به وبسایت ما مراجعه بکنین که اینجا زیر سوالات متداول ما گفتیم که شغل‌های مورد قبول در زمینه فرهنگی کدومه و شغل‌های مورد قبول در زمینه ورزشی کدومه. خب حالا چرا گفتم این برنامه بیشترین برنامه‌ای که مورد سوء استفاده قرار گرفته اونو میخوام از طریق آمار بهتون نشون بدم که طبق آخرین درخواست ما از اداره مهاجرت راجع به روند بررسی پرونده‌های فدرال سلف ایمپلوید
ما دیدیم که در سال 2020 درصد قبولی پرونده ها زیر این برنامه 36% بوده، تو سال 2019 22%، تو سال 2018 20%، تو سال 2017 17% و تو سال 2016 18%. حالا حتما من این آمار رو با همه شما تشریح خواهم کرد در قالب پست های سوشال میدیا، ولی چیزی که خیلی لازمه شما بدونین اینه که این برنامه مثلا در سال 2020 813 پرونده زیر این برنامه فرستاده شده به اداره مهاجرت که فقط 489 تاش در این سال قبول شده. این نشون میده که این یکی از اون برنامه‌هاییه که هر کسی که احساس میکنه میتونه خودش رو جا بزنه به عنوان کسی که در زمینه‌های فرهنگی و ورزشی فعالیت کرده میتونه از این برنامه استفاده بکنه، در صورتی که اصلاً اینطور نیست. پس در نتیجه حتما باید یادتون باشه که این برنامه‌ایه که تعداد اپلیکیشن های بسیار زیادی ازش استفاده میشه، به خاطر اینکه خب ازش سوء استفاده میشه. پس باید آماده این باشین که کیس بسیار بسیار قوی رو ارائه بکنین که در اون روند بررسی پروندهتون رد نشه. چیز دیگه هم که خیلی مهمه اینونتوریه، یعنی تعداد پرونده هایی که الان هنوز در روند بررسی هستن که ما میبینیم اینجا پرونده هایی که یعنی تا تاریخ آخر آوریل 2021 در اینونتوری بررسی اداره مهاجرت هست 5133 پرونده است که از این 5133 پرونده بیشترین تعداد در دفتر ورشو که 1721 و بعد در دفتر هنگ کنگ که 1392 تاست. این خود این نشون میده که الان خیلی تعداد پرونده های زیادی در اینونتوری اداره مهاجرت راجع به این برنامه نشسته و به خاطر همین هم هست که ما در وبسایت اداره مهاجرت میبینیم که زمان بررسیش بعد از دوران کووید که خب بررسی ها کمتر شد از 24 ماه الان رسیده به 36 ماه. برای آخر برنامه من میخوام 2 تا پرونده راجع به برنامه فدرال سلف امپلوید رو با هم ریویو بکنیم که خب خیلی به شما دید بهتری میده راجع به این که افسرها چجوری راجع به این پرونده ها تصمیم میگیرن و قاضی بعداً توی پروسه رسیدگی یا جودیشال ریویو چه تصمیمی راجع بهش میگیره. یکی از جدیدترین پرونده هایی که زیر این برنامه اومده بیرون که اکتبر 26 2021 حدود یک ماه خورده پیش پرونده آقای سوبه است که آقای سوبه یه بازیگر سوریه که در سوریه به کار بازیگری مشغول بوده، رزومه خیلی خوب بازیگری داشته، تو ترکیه و مصر هم بازی کرده، ولی توی اپلیکیشنش نوشته که من میزان سواد انگلیسیم بیسیک، فرانسه‌ام بلد نیستم. چه اتفاقی افتاده؟ آفیسر اومده نگاه کرده گفته که خب به نظر من شما توان و نیت خود اشتغالی در کانادا رو، همون ریکوایرمنتی که راجع بهش صحبت کردم و نداری. آفیسر چرا گفته آقای سود این توان و نیت نداره؟ به خاطر اینکه گفته من نمیدونم چقدر اپورتونتی برای شما در پیدا کردن نقش‌های به زبان عربی در کانادا هست که شما بتونی خرج خودت و خانوادت رو در کانادا بدی. البته که آقای سوبه هم یادش رفته یا حالا کسی بهش نگفته که در اپلیکیشنش نشون بده که دقیقاً برنامه‌اش برای خود اشتغالی در کانادا به چه صورته. خب این پرونده رد شده، وکیل آقای سوده تصمیم گرفته که بره به جودیشال ریویو، به قاضی گفته که خب این عادلانه نیست، لطفاً بیا بررسی بکنی. قاضی هم بررسی کرده، در بررسی خودش به این نتیجه رسیده که آفیسر کاملاً حق داشته که تصمیم بگیره که وقتی آقای سوده بهش نگفته که برنامه‌اش برای خود اشتغالی در کانادا و به صورت مشخص برنامه‌اش برای پیدا کردن نقشایی که ایشون میخواد به عنوان بازیگر درش بازی بکنه با توجه به اینکه زبان انگلیسیش خوب نیست هیچ توضیحی نداده و اینکه زبان انگلیسیش خوب نیست، آفیسر درست تصمیم گرفته، تصمیم منطقی گرفته که پرونده ایشون رو رد بکنه. پس در نتیجه قاضی هم پرونده جودیشال ریویو رو رد کرده. پرونده دوم و آخری که امروز میخوام باهاتون بررسی بکنم پرونده رسولی هست که آقای رسولی یک ورزشکار 27 ساله از کشور ایرانه که در رشته‌های هنرهای رزمی و کیک بوکسینگ فعالیت میکرده که ایشون اومده پرونده فدرال سلف امپلوید رو ارسال کرده و گفته که قصد من در کانادا اینه که بیام مربی و معلم ورزش‌های رزمی در کانادا بشم. آفیسر پرونده ایشون رو رد کرده به خاطر اینکه برگشته گفته که شما هیچ سابقه‌ای نداری که به من نشون بدی که تا حالا در زمینه هنرهای رزمی تیچ کردی، کوچ کردی یا ترینینگ ارائه دادی. تمام اون قصه هایی که میگی من در کانادا میخوام بیام انجام بدم، یعنی اگه شما میگی من میخوام بیام در کانادا مربیگری کنم، حداقل باید به من نشون بدی که سابقه مربیگری در کشور خودت رو
داشتی. پس چون آقای رسولی این سابقه رو نشون نداده، آفیسر هم پروندهش رو رد کرده. چرا؟ چون آفیسر گفته به نظر من شما نیت و توان خود اشتغالی در کانادا رو نداری و اصلا هم به من نگفتی در قالب یک بیزنس پلان شفاف که میخوای بیای کانادا چیکار بکنی. رفته پیش قاضی، آقای رسولی آرگو کرده که خب اصلا در این برنامه بیزنس پلان لازم نیست، که درسته از نظر حقوقی جایی در برنامه نمیگه که حتما شما باید به من بیزنس پلان نشون بدین، ولی تجربه به ما نشون داده که اگر شما در این پرونده ها بیزنس پلان نداشته باشین، مثل همین پرونده آقای رسولی، پروندهتون رو رد میکنن. چرا؟ چون بیزنس پلان یکی از بهترین وسیله هاییه که شما از طریقش میتونید چی رو نشون بدی؟ نیت و توان خود اشتغالی در کانادا رو. قاضی هم موافقت کرده. قاضی گفته که چند تا نکته رو قاضی گفته که خیلی در این پرونده ها مهمه. یک، اینکه قاضی گفته خب آفیسر کار درستی کرده که گفته شمایی که تجربه ترینینگ و کوچینگ در کشور خودت نداشتی، چجوری ما تو میتونیم انتظار داشته باشیم که بیای در کانادا این کار رو از صفر شروع بکنی و این سرویس رو ارائه بدی، مخصوصا زمانی که هیچ برنامه‌ای براش ارائه ندادی، هیچ بیزنس پلانی ندادی. و اون چیزی که قاضی اینجا بهش تاکید میکنه اینه که معمولا در این برنامه با استناد به پرونده های دیگه میگه خیلی مهمه که متقاضی در پرونده های فدرال سلف ایمپلویمنت نشون بده قدم‌های اجرایی رو که برداشته برای اینکه چه کار بکنه، بتونه خودش رو در کانادا به صورت یک آدم خود اشتغال استبلیش بکنه. چون جای این قدم‌ها در این پرونده خالیه، بیزنس پلانی در این پرونده نیست، تجربه‌ای هم ایشون نشون نداده که داره که مرتبط باشه با کاری که در کانادا انتظار داره انجام بده، قاضی هم با افسر موافقت کرده که ایشون توان و قصد خود اشتغالی در کانادا رو نداره. پس در نتیجه پرونده جودیشیال ریویوش رد شده. من نقطه قسمت نهم رو همینجا میذارم. از همه تشکر میکنم که به ما کامنت میدن و با ما در تماسن. ازتون خواهش میکنم که سوالاتتون رو از ما حتما بپرسین و با ما همراه باشین تا قسمت دیگه. خدا نگهدارتون.